خب بسم الله الرحمن الرحیم. امروز روز دوم از پروگرام MS ویندوز ما و شما هستم. خب second day of MS ویندوز 10. درس را که شما میخوانین در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر میخوانین و استاد شما به اسم امان الله بلخی و شماره تماس 0 799 74 03 19 و اگر خواستین به فیسبوک هم سر بزنید به اسم امان الله بلخی. خوب است که ما شما امروز پرکتیکال یعنی یا عملی کار خود را آغاز کنیم. در نخست اولین کار را که شما میکنین در سیستم عامل خود کامپیوتر خود را آن میکنید. کامپیوتر خود را چیکار میکنین؟ آن میکنین، یعنی کامپیوتر خود را روشن میکنید. زمانی که کامپیوتر خود را روشن کردین در کامپیوتر شما یک دکمه به اسم پاور به اسم چیست؟ به اسم پاور بچن به اسم پاور بچن یک دکمه است که رو شما میفشارید تا کامپیوتر شما چیکار شود؟ روشن شود. زمانی که کامپیوتر شما روشن شد به این صفحه، زمانی که به این صفحه مواجه شدین ایران بالایش کلیک کنین و ساین این رو میزنید. زمانی که شما ساین این را کلیک کردین باز با مو ویلکم اسکرین روبرو میشین، یعنی مواجه میشین. این قسمت رو به نام چی یاد میکرد؟ به نام لوگین بود دیگه. و سعی کنین که در دسکتاپ این قسمت را در مجموع چی یاد میکنه؟ دسکتاپ یاد میکنه. در دسکتاپ ما شما بسیار گپ های خوب داریم که اینمی قسمت را به نام چی یاد میکنه؟ اینا را به نام بک‌گراند یا به نام بک‌گراند یا به نام وال پیپر هم یاد میکنه، یا بک‌گراند یا وال پیپر. اینا را که شما میبینین پوشه ها و چسته و آیکن ها، اینا را به اسم آیکن ما شما میشناسیم، به اسم آیکن. و دیگه اینمی قسمت این بخشش میده چه بگیم، یعنی میله کار. این قسمت را به نام چی یاد میکنه؟ به نام تاسک بار یاد میکنه، یعنی میله کار. این قسمت را به نام میله کار یاد میکنه. و در این قسمت که اینجا یک علامت ویندوز 10 است، یعنی یک لوگویش است، این قسمت را به نام چی یاد میکنه؟ به نام استارت مینو یاد میکنه. به نام استارت مینو، یعنی نوار شروع یا نوار آغاز، هرچی که شما خواستین میتونین که بگین. به نام چی یاد میکنه؟ به نام استارت مینو. و در این قسمت را به نام سرچ باکس هم یاد میکنه، یا ما شما ساده برش میگیم که چی؟ سرچ، یا سرچ میگیم، یا چی میگیم؟ کورتا، یا میگیم که یا کورتانو.
سرچ خو یک چیز است که من ولی ما و شما چیکار میکنیم؟ اینجا میایم نوشته میکنیم که مثلا هر چی که خواستیم نوشته کنیم که امیس پنت. انتر کلیک کردیم، امیس پنت برای شما واز شد. این طبق دلخواه من خودم نوشته کردم. اما کورتانا چیزی است که اگر شما در اینترنت وصل باشین باز فقط این زمین سر زمین کورتانا کلیک کرده و سرش صدا کنین که مثلا ورد و اکسل و ایتگا پارک فقط سر صدا بزنید باز چیکار میشه؟ اتوماتیک بر شما باز میشه. و این قسمت را به نام چی یاد میکنه؟ تاسک ویو یاد میکنه. به نام تاسک ویو یاد میکنه. و این قسمت دیگه اینترنت اکسپلورر و ایتگا پا و اینا کسته فایل اکسپلورر این گپا رو ما و شما به طبق دلخواه خود اینجا چیکار میکنیم؟ اینا را از اینجا میگیریم، مثلا اینجا برای خود نشانی میکنیم، میمانیم در یک جای تا که برای کار آسان شود. و این قسمت را به نام چی یاد میکنم؟ این قسمت را به نام کلاک هم یاد میکنم. به نام کلاک هم یاد میکنه یا به نام چی یاد میکنه؟ به نام notification area هم یاد میکنه، یعنی ساحه اعلانات. خب فقط امروز ما و شما توانستیم که همه قدر بفهمیم که کامپیوتر چطور روشن میشه و چطور محیط با یعنی والپیپر یعنی بک‌گراند و آیکن دیگه پا داشته باشیم و چطور بایم در بالای کجا استارت مینو و این زمین قسمت کامپیوتر رو بگوییم که اسلیپ و شت داون یا رستارت. امروز درس ما هم اینجا به پایان میرسه. شما میتوانید کامپیوتر خود رو این زمین قسمت خاموش کنید و باز بخیر باقی درس را دیگه روزهای دیگر.